صلی الله علیه فاعتبروا یا اولی الابصار فاعتبروا از در و دیوار فاعتبروا اون لحظه که علی تلاشه زهرا تو شونه ها می سوزه اون لحظه که علی تنهاشه زهرا تو شونه ها می سوزه این درس روشن تاریخه این قصه هر روزه کی گفته اینا همش اتفاقه آتیش این فتنه همیشه داغه کی گفته اینا همش اتفاقه آتیش این فتنه همیشه داغه روزه فاطمیه از نفاقه روزه فاطمیه از نفاقه فاعتبروا یا اولی الابصار فاعتبروا از در و دیوار فاعتبروا راهش چیه؟ در و دیوار واعتصموا بحبل الله واعتصموا بحبل الله واعتصموا بولی الله واعتصموا بولی الله یا بنده هستی یا دربندی یا بنده هستی یا دربندی آزاده هستی یا آزادی یا بنده هستی یا دربندی آزاده هستی یا آزادی دیوارو در داره میسوزه تو معرکه کجا وایسادی دیوارو در داره میسوزه تو معرکه کجا وایسادی اون طرف در همه جا سیاهه این طرفش حی علی الفلاح اون طرف در همه جاش سیاهه این طرفش حی علی الفلاح بی طرفی بزرگترین گناهه بی طرفی بزرگترین بگو بی طرفی بزرگترین گناهه بی طرفی بی طرفی بزرگترین گناه والله ساکتین فاطمه رو شهید کردن اگر مردم سکوت کنن یه عده اقلیت پرروح اقلیت فقیه اقلیت زورگو به خاطر سکوت مردم خودشون اکثریت جا میزنن بی طرفی بزرگترین گناهه بی طرفی بزرگترین چیه ها فانتظروا ذکر هر روزه فانتظروا ذکر هر روزه فانتظروا
شیعه فیروزه ایمان به وعده حق داریم تا روزی که ورق برگرده ایمان به وعده حق داریم تا روزی که ورق برگرده مرز فدک مشخص میشه وقتی امام حق برگرده وقتی امام حق برگرده جلوه حق همیشه پرفروغه جلوه حق همیشه پرفروغه باطل اگه دور و بر شلوغه به خاطر فریب و دروغه فتبرو یا للابصار صلی الله